پروژه ما به این ترتیبه که این گیره رو من وا میکنم، لوله رو از اینجا میبرم و یعنی این فاصله رو تقریبا حدود 3 میشه میذارم بمونه. این فلکه رو میگنم بالا. ما از این شیر ورودی میخواستم این تیکه رو کلا عوض کنیم، ولی چون درد سر داشت و حالا هماهنگ کردن تعویض کنتور من منصرف شدم و میخوام این شیر اصلی آب رو اینجا ببندم و بیام این قسمت رو که یک فاصله اضافه هستش رو در واقع یه برش بگنم و این شیر در واقع ولو رو شیر گازی ما بهش میگیم در واقع توی این مسیر اینجا قرار بدم بدون اینکه مجبور بشم بخوام این رو در واقع با لحم کاری بخوام این تورچ رو بیارم و اینا رو گرم کنم و در بیارم. وقت زیادی خواهد برد. در مورد این شیر گازی به اصطلاح اینها توش یه دونه میبینی که حالت پلاستیک داره که این میره توی لوله و من شک کردم که نکنه این مربوط به لوله پلاستیکی باشه، ولی اومدم دیدم که روی این چیز در واقع کاتالوگ یعنی لیبلی که روی خود همین هست کلمه کوپر رو نوشته و در واقع برای لوله مسی هم کار میکنه. اومدم این لیلوبر معمولی استفاده کردم که خب اینا خیلی کنیک و گرد سر لوله رو تمیز میبره و ممکنه حالا این از اینجا رد بشه، ممکنه هم نشه، حداقل نصفش میشه برید. برای احتیاط من یک کمونره هم گرفتم که اگه لازم شد با دست ببرمش. خب حالا پروژه ما به این ترتیبه که این گیره رو من وا میکنم، لوله رو از اینجا میبرم و یعنی این فاصله رو تقریبا حدود 3 اینچه میذارم بمونه و از اینجا که بریدم میتونم یه برش دیگه اینجا بگنم این رو به اندازه‌ای که بتونه یعنی این تا اینجای لوله بیاد داخل. در واقع اینقدر حدود 3 اینچ به من جای بازی میده که من بتونم این رو عقب جلو بکنم. بعد شیر فلکه رو میگنم بالا و اون یه تیکه لوله رو به این وصل خواهم کرد که حالا من رو شکل بیشتر میتونم این مدل رو به شما نشون بدم. مرحله اول این در واقع سیم ارتباط رو من باز میکنم که به خاطر اینکه ارت از کل مسیر بهتر برقرار بشه وصل کردن که من این اول باید باز کنم که بتونم برش رو بگنم. خب یکم که این پیچ شل بکنیم این به این راحتی میاد بیرون و میتونیم مش درش بیاریم. من مسیر لوله رو کامل با سنباده سعی کردم تمیزش کنم و در نهایت این فاصله که اینجا هستم خوشبختانه به قاعده هستش که من بتونم اینو بچرخونم و لوله رو ببرم. این تا اینجا خیلی خوب شد. ما اگر این دوتا اتصال رو در نظر بگیریم همینطور که میبینید از جایی که این لوله داخل میشه و تا جای این یکی حدود 7 اینچه، یعنی سرتا از مغزی اینجا شما در نظر بگیرید که دیگه لوله بیشتر از این داخل نمیاد تا این که دیگه بیشتر از این خارج خواهد شد 7 اینچه. خوبیش اینه که ما هم اینجا اومدیم همین در واقع 7 اینچ رو اگر ببینید من علامت زدم و به این شکل این شیر اینجا قرار خواهد گرفت که دیگه بیشتر از این داخل نمیخواد بره و بالای اون لوله اضافه بریده میشه و این یکی از اینجا که وارد بشه جا داره که تقریبا 2 اینچ 2.5 اینچ بره بالا و در نهایت با اون شیر اتصال برقرار کنیم بکشیمش پایین و در واقع این دوتا چیز رو با یک دونه لوله واسط که اینجا قرار خواهیم داد اینا رو بکنیم در داخل هم دیگه. خب به این ترتیب من این رو دارم میبرم دیگه آخرشه و
ببینید که قطع شد و عرض کنم که یه چیزی همونجا گذاشتم که آب بریزه پایین، گرچه که این طرف هم شیر و باک گذاشتم که آب لوله کاملا تخلیه بشه. خب حالا قسمت پایین که کاملا آزاد شد، قسمت بالا خوشبختانه بریده شد و ما میتونیم کاملا این لوله رو در بیاریم و بله به این ترتیب الان این لوله آزاد شد و میریم برای مرحله بعد. حالا یه تیکه لوله لازم داریم که در واقع به این اندازه من علامت دادم که بتونیم این دوتا رو به هم دیگه وصل بکنیم. این میره به سمت بالا و شیرم که میره به سمت پایین در واقع به این شکل قرار خواهد گرفت. خب منم ببرم. خب برای بریدن هم که به این ترتیب من میتونم این رو ببرم و این تیکه لوله آزاد شد. حالا موقعی که به راحتی میتونیم جا بزنیم. این شیر جهت نداره و این علامت کوسه فلش نیستش، در واقع برند این در واقع تولید کننده این شیره که اون نوشته شارک و اینی که یه وقت گمراه نشه. و همین ترتیب من باید حواسم باشه که این رو طوری جا بزنم که دستگیرش در واقع راحت باز و بسته بشه. خب ببینید که این به راحتی، چون من قشنگ سنباده قدم و لب این خوب تیز شده، به راحتی اینجا قرار میگیره و حالا باید با احتیاط این رو من در واقع بخوام درش بیارم و صاف فرو بکنم. اگرم گیر کردم میتونم از این وسیله استفاده بکنم، این رو ببرم اینجا و در واقع فشار بدم به سمت بالا. به این ترتیب که میبینید این رو در واقع یک کمی فشار بدید، این به سمت بالا در. و حالا من یه دستی چون دارم فیلمم بگیرم یه خورده مشکله. خب من اینو خوب فشار دادم و این قابل چرخش هم هست، نگران نباشید. از اون پایین حواسم باید باشه که زیاد فشار ندم. دو دستی این کارو کردم که فشار به پایین نیاد و الان ببینید به راحتی این شیر باک بسته میشه. میتونم یکم هم جهتشو بچرخونم. حالا مرحله بعدی اینه که من در واقع این قسمت دوم رو بخوام جا بگنم که و بعد از اون این هستش که من الان میدم میره بالا و بعد از اینکه اینو جا بدم از بالا اینو میکشم و به این فشار میدم و میارم پایین. الان ببینید اینقدر میاد پایین و کاملا اینها درگیر میشن. الان من این لوله وارد کردم و بردمش به سمت بالا. این جا داره حالا تا اینقدر بیاد پایین. اینم که به این فشار دادم الان وصله، کافی این دوتا رو به هم وصل بکنم. خب حالا دیگه من دستشم رو درستم کنم و اینو بخوام بیارم یکم پایین که اومد پایین، اینو میکشمش پایین. الان مرتبط شد با. خب در مرحله پایانی آب و باز کردم و هیچ اثری از نشتی من اینجا نمیبینم. خشک و تمام اتصالات کامل بالاشم چک کردم خشکه و به این راحتی الان من میتونم آبو ببندم و باز کنم بدون اینکه مشکلی پیش بیاد و خیلی پروژه قشنگی شد.